سفارت تاجیکستان در روسیه روز 7 یولی سال 2024 خبر داد که با 3 کودک تاجیک در روسیه بی پرستار مانده به تاجیکستان برگردانده شدند. سفارت در اطلاع کوتاهش گفت 15 یولی سال 2024 با مساعدت خدمات کنسولی سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیون روسیه 3 نفر شهروندان نابالغ جمهوری تاجیکستان که در قلمرو روسیه بی پرستار مانده بودند طبق سازشنامه کشینیوف اوید به همکاری دولت‌های عضو اتحاد دولت‌های مستقل اوید به برگردانیدن شهروندان نابالغ به وطن برگردانیده شدند. سفارت درباره به چه دلیل در روسیه بی پرستار ماندن این 3 طفل یگان معلومات دیگر نداده است، ولی در اکثر موردها فرزندان نابالغ مهاجران تاجیک در صورت مرگ والدان آنها و یا به یگان گناه بازداشت زندانی شدنشان در روسیه بی پرستار میمانند. سفارت تاجیکستان ذکر کرده است که از اول سال جاری الکی 38 شهروند نابالغ جمهوری تاجیکستان به نزدیکانشان برگردانیده شدند. سفارت تاجیکستان هر سال درباره از روسیه آوردن 10 طفل بی پرستار مانده خبرها نشر میکند. در روسیه بنا به حسابها تا 1 میلیون مهاجر تاجیک کار و زندگی میکند. مبلغ‌هایی که از روسیه و اساساً با شرافت مهاجران به تاجیکستان فرستاده میشوند یک منبع اساسی تامین زندگی اکثر خانواده‌ها و هم یک عامل اساسی حرکت عربه تجارت و اقتصاد این کشور دانسته می شود. هزاران نفر از مهاجران تاجیک همراه خود زن و فرزندانشان را نیز به مهاجرت میبرند، ولی در مسافرت گاه اتفاقهای گوناگون پیش می آیند که باعث در شرایط مشکل افتادن و بی پرستار ماندن فرزندان این مهاجران در ملک غربت می شود. سفیر سابق تاجیکستان در روسیه عبدالمجید دوستیف بار در این مسئله گفته بود که تاجیکستان فرزندان پرتوی ندارد و همه کودکان تاجیک را مادروار به آغوش میگیرد، تربیت میکند و به وای میرساند.